بسم الله الرحمن الرحیم. من با شروع درس خود پروگرام را که میخوانیم امروز بخوانم البته شروع پروگرام اسکیل سرور است. در ابتدا میخوایم تعریف کنیم what is SQL server. نوشته میکنیم it is the software which is used for creating database. SQL سرور گفتم چیست؟ یک سافتویر است به خاطر ساختن دیتابیس استفاده میشه. پس خود SQL چیست؟ قسم نوشته میکنم what is SQL. SQL از سه کلمه گرفته شده یا هم به انگلیسی میگن stand for. S از چی گرفته شده؟ structure. Q هم از query و L هم از language. در اصل چیست؟ SQL گفتم یک لسان است و این لسان که ساخته ANSI ساخته. ANSI مخفف چیست؟ مخفف American National Standard Institute. عمل وقت شناخته شده کجا هست؟ ANSI A American National و Standard Institute. در کلام باشگاه بیشتر استفاده میشه. البته لسان است گفتیم که در دیتابیس استفاده میشه. بیشتر هم موارد استفادهش در ما خوانیم در MS Access بود. MS Access دوم میتونیم در خود SQL سرور استفاده کنیم SQL سرور. سوم میتونیم در MySQL استفاده کنیم. چهارم در اوراکل استفاده میکنیم. پنجم هم DB2. البته این پروگرام هایی است که توسط چی میشه؟ دیتابیس ساخته میشه. من برای انستالیشن پروگرام انستالیشن of SQL سرور. اگر شما ویندوز برنامه SQL سرور انستال میکنه و در کامپیوتر شما چی است؟ ویندوز سرور است یا هم ویندوز چی است؟ XP یا هم ویندوز 2000 است. در این صورت شما قبل از اینکه SQL سرور انستال کنید شما باید ویندوز انستالر انستال کنید. ویندوز انستالر 3.1 یا هم .NET framework 3.5 اور 4.0 ایره میخوایم استفاده. و اگر که در کامپیوتر شما ویندوز 7 است دیگه چه میشه؟ اتومات استفاده انستال میشه. پس من به خاطر انستال کردنش قسمت کامپیوتر میم در قسمت سافتویر میرم از طریق آلترازو و CD روم رو رایت کلیک بعد از هم آلترازو رو انتخاب میکنم. بعد از من در قسمت بالای چی کلیک میکنم؟ بالای ستاپ دبل کلیک رن پروگرام. بعد از شما در این قسمت مین بخش انستالیشن انتخاب میکنید و در این قسمت نیو SQL سرور استندالون انستالیشن کلیک میکنید. باز هم رن پروگرام کلیک.
این قسمت اوکی میکنیم. باز هم نکست، چون خودش قسمت چی گرفته از سریال کی گرفته، باز هم نکست کلیک میکنیم. accept the license terms، باز هم install کلیک میکنیم. در این قسمت شما می‌بینید که بعض ورقه‌هاست برنگ زرد مشکل نداره، گاه اوقات برنگ سرخ میاد بر شما میگه که مشکل چی است، یا میگه که میتونید رو استارت کنید یا هم کدام مشکل نمیشه. اما فعلا چون رنگ زرد کدام مشکل گفتیم نداره، پس چی میکنید؟ بالای نکست کلیک میکنید و در این قسمت تمام بخش‌ها رو چی میکنید؟ سلکت آل میکنید. باز هم نکست، باز هم نکست میکنیم مرحله شه. باز هم نکست کلیک میکنیم. در این قسمت شما مین در قسمت یوز the same account for all SQL server کلیک کرده و در قسمت اکانت شما اینجا چی میکنید؟ بخش انتی آتور سیستم انتخاب میکنید. آتور سیستم بعد از هم اوکی میکنید و باز هم چی میکنید؟ نکست کلیک میکنید. در این قسمت مین بالای چی کلیک میکنید؟ اد current user. در اینجا هم دو بخش است که ویندو authentication مود است، که هم مکس مود SQL سرور. شما چی انتخاب میکنید؟ ویندو authentication، چون سرور نداریم که باید سرور لاگین شیم، میخوایم از طریق خود ویندو لاگین شیم. پس شما زمانی که ویندو رو انتخاب کردید اد current user هم کلیک کردید، باز هم نکست میکنید. باز هم اد current user میخوایم یوزر استفاده شود، نکست، باز هم نکست، باز هم نکست، باز هم نکست و اینجا مرحله اخیر است چه گفتن؟ ready to install و اینجا بالای انستال کلیک کنید و این مرحلهش تقریبا 10 یا 15 دقیقه وقت در بر میگیره. ما هم ریکارد استاپ میکنیم. بعد از اینکه مرحله تمام شد شما این قسمت بالای نکست کلیک میکنید و بعد از همین چه میکنید؟ کلوز و پروگرام اسکن چه میشه؟ انستال میشه. من به قسمت استارت آل پروگرام این قسمت بین چی میشه؟ انستال شده و نام SQL Server 2008.